برنامه خدا و با عرض سلام به خبرهای این ساعت طلوع و شبکه جهانی طلوع نیوز خوش آمدید. امروز شنبه 24 ماه عقرب سال 1393 هجری خورشیدی است که برابر می شود با 15 ماه نوامبر سال 2014 میلادی. در آغاز سرخط چند خبر. آغاز گفتگوهای امنیتی میان کابل و اسلام آباد در دومین روز سفر رئیس جمهور غنی به پاکستان. ما یک گفتگوی جامعی را برای مسائل امنیتی آغاز کرده ایم تا تمامی جوانب امنیت دو جانبه ایمان و بس گرفته شوند و با مسائل اساسی پرداخته شوند. پیروزی تیم کرکت افغانستان در برابر تیم کرکت پاکستان با حضور رئیس جمهور غنی با نواز شریف. خوشبینی رئیس اجرایی حکومت وحدت ملی از ایجاد کابینه در روزهای آینده. من به رئیس جمهور در این رابطه در صحبت هستیم و انشالله که به نتایج میرسیم و یک چاره هم جز تشکیل حکومت وحدت ملی وجود نداره. ایره موافقه کردیم. با آغاز نشست 20 کشور بزرگ صنعتی جهان در استرالیا. شجاع زکی هستم با مشروع خبرهای این ساعت. بی‌ثباتی در پاکستان و افغانستان اثرهای مستقیم بر یکدیگر دارند. رئیس جمهور غنی در دومین روز سفرش به پاکستان میگوید که مقام‌های افغان با مقام‌های پاکستانی گفتگوهای امنیتی را آغاز کردند تا بر بنیاد این گفتگوها پاکستان و افغانستان از تهدیدهای حراس افغانانه نجات یابند. پیش از این رئیس جمهور غنی بدون خبرنگاران به دیدار رحیل شریف رئیس ستاد ارتش پاکستان با راولپیندی رفته است. رفتن رئیس جمهور غنی به دفتر کار رئیس ستاد ارتش پاکستان دور از انتظار بوده است. کریم امینی گزارش می‌دهد. رئیس جمهور غنی امروز سفر پرکار را به پایان رساند. رئیس جمهور ظاهراً از هر گزینه اینجا در پاکستان کار گرفت تا روزنه تازه در روابط کشور با پاکستان باز شود. رئیس جمهور غنی در پایان گفتگوهای پشت درهای بسته اینجا در حضور رسانه ها پاکستان را دعوت به هم بازو شدن با افغانستان برای ریشه کم ساختن حراس افغانی کرد. ما گذشته را اجازه نخواهیم داد که آینده را نابود سازد. از همین رو ما یک گفتگوی جامعی را برای مسائل امنیتی آغاز کرده ایم تا تمامی جوانب امنیت دو جانبه ایمان و بس گرفته شوند و به مسائل اساسی پرداخته شوند. ظاهراً گفتگوهای رئیس جمهور با مقامهای پاکستانی تا اینجای کار اثرگذار بودند. نواز شریف امنیت و خوشبختی افغانستان را امنیت و بهروزی کشورش می داند و می گوید که کشورش برای هر گونه همکاری که بتواند افغانستان را به ساحل مقصود برساند دریغ نخواهد کرد. من و رئیس جمهور اشرف غنی امروز با در نظر داشت منافع ملی ایمان درباره رابط یک افغانستان و پاکستان صلح آمیز متحد و پیروز گفتگوهایی داشتیم. من همچنان پشتیبانی پاکستان را از روند گفتگوهای صلح میان افغانان که حکومت تازه در تلاش آن است اعلام می کنم. ما توافق کرده ایم که این روند باید به گونه مکمل افغانی باشد. در همین حال رئیس جمهور غنی در پایان روز جمعه بدون خبرنگاران به دیدار رحیل شریف رئیس ستاد ارتش پاکستان با راولپندی رفت. جزئیات دیدار رئیس جمهور غنی و رحیل شریف تا کنون روشن نشده است و بدون شک که این دیدار مهمترین بخش سفر رئیس جمهور غنی را می سازد. رفتن رئیس جمهور غنی به دیدار رئیس ستاد ارتش پاکستان در دفترش دور از انتظار و حتی بوده است. بخش بزرگ گفتگوهای رئیس جمهور را اینجا در پاکستان گفتگو درباره بهبود روابط اقتصادی دو کشور، حل مشکلات بندری و سرمایه‌گذاران هر دو کشور در افغانستان و پاکستان می ساختند.
بی‌ثباتی در پاکستان ما را متاثر می‌سازد و بی‌ثباتی در افغانستان بر شما اثر می‌گذارد. بنابراین آگاهی مشترک ما از تهدیدهای تازه ما را قادر می‌سازد تا راه‌هایی را دریابیم که گام‌های عملی برداشته شوند و با آواز بلندتر گفتگو شود. این تمرکز بر عملی شدن موضوعات خواهد بود که ما بر آن توافق کرده ایم و این یک تفاوت چشمگیر است. در پایان گفتگوها اما دو کشور توافقنامه همکاری های اقتصادی را نیز امضا کردند. در این حال افغانستان امروز در یک دیدار دوستانه کرکت پاکستان را در اسلام آباد شکست داد. در این دیدار که در حضور رئیس جمهور غنی و نواز شریف نخست وزیر پاکستان برگزار شد، افغانستان با تفاوت 55 دوش پاکستان را شکست داد. در این دیدار دوستانه کرکت که با میزبانی پاکستان برگزار شد، رئیس جمهور غنی و نواز شریف نخست وزیر پاکستان تماشاگران ویژه این بازی بودند. در این دیدار نخست بازی را افغانستان آغاز کرد و در 15 آور با از دست دادن 4 بازیکن 155 دوش را برای تیم الف پاکستان هدف دهیم. اما پاکستان در 15 آور و با از دست دادن 9 بازیکن تنها 100 دوش را انجام داد و در برابر افغانستان زانو زد. امید کنم که دغه بریا د ځان سره قوی او د سولې او د امن پیام هم ولري چې په دغه سیمه کې دایمي امن راسي او ثبات راسي. نو دا یو ډیر لوی بریا و. لکه ډیر زیات خلوب وکړو، سپیشلی د بیټنګ په سایت کې څنګه چې موږ سټارټ واخیست، شروعات څنګه ځلکانو کو بیټنګ کې، بیا په منځ کې نجیب زاده چې کم بیټنګ وکړو، یعنی ټولو خپل حساب کې واچو. در همین حال باشندگان پایتخت پیروزی افغانستان در برابر پاکستان را نماینده پیشرفت کرکت در کشور میدانند. واقعا چې د خوشحالتیا ځای و چې هغه ماته برانډډ چې د افغانستان ملي لوبډالې دوی ته وټاکه او په ډېر زر دوی وتاونسه چې خپل مقابل لوبډالې ته شکست ورکړي. هم هموطنهای ما احساس خوشي میکنن چون یک برد بسیار عالی بود از طرف افغانستان و میتونیم که برد باعث یک افتخار افغانستان ما گفته بتونیم. پیروزی تیم الف کرکت کشور با تفاوت 55 دوش در برابر پاکستان که یکی از ابرقدرت‌های کرکت در جهان است، نماینگر پیشرفت کرکت در افغانستان است و این پیروزی شهروندان کشور را به پیروزی تیم ملی کرکت افغانستان در جام جهانی 2015 استرالیا بیشتر امیدوارتر ساخت. گفته های مولانا فضل الرحمن واکنش های را برانگیخته. شما از آگاهان میگویند که نیرومند ساختن تندروی فلسفه وجودی پاکستان است و این کشور هیچگاه از آن دست بردار نخواهد شد. این آگاهان با اشاره به گفته مولانا فضل الرحمن که جنگ را در افغانستان جایز دانسته است میگویند که دستاوردهای دیدارهای مقام های افغان و پاکستانی در سطح اقتصادی خلاصه میشوند و این نشستان نمیتوانند مشکلات افغانستان و پاکستان را از راه گذر سیاسی و امنیتی حل سازند. در این باره راتب نوری گزارش دارد. ظاهرا رئیس جمهور غنی با چشم داشتهای زیادی به پاکستان سفر کرده است، اما مولانا فضل الرحمن رهبر حزب جمعیت علمای پاکستان نخستین سفر رئیس جمهور غنی را به کشورش با مجاز دانستن جنگ در افغانستان استقبال کرد. آگاهان امور این دیدگاه این مولانای پاکستانی را به دور از انتظار نمی دانند. آگاهان بدین باور هستند که مداخله های کنونی پاکستان در افغانستان و پشتیبانی این کشور از گروه های هراس افغان تنها با این گونه سفرها و نشست های دو جانبه برطرف نخواهند شد، بل لازم است تا فشارهای جهانی بر پاکستان وارد شوند. مذاکرات بایلترال یا دو جانبه با پاکستان هیچ نتیجه به بار نخواهد آورد. یگانه راهی که زمینه را بر بهبود وضعیت سیاسی و امنیتی در منطقه فراهم بسازه و عبارت از مذاکرات چندین جانبه یا حضور بسیار فعال جامعه بین المللی برای حل این مسئله است و فشار جامعه بین المللی بر پاکستان به خاطر امین معزله است. پشتیبانی پاکستان از گروه های هراس افغان از سوی بیشتر نهادهای استخباراتی تایید شده است و این موضوع از چشم غرب نیز پوشیده نیست. اما با باور شماری از آگاهان، نیرومندسازی پاکستان به حیث یک کشور دارای جنگ افزارهای اتمی از انگیزه هایی است که جلو غرب را برای آوردن فشار بر پاکستان در کار مبارزه صادقانه با هراس افغانی گرفته است. سرتاج عزیز میگوید که ما با افغانستان دوستی و همکاری آرزو داریم. مولوی فضل الرحمن که عملاً کارمند آی‌اس‌آی است، او میگوید که در افغانستان جنگ جهاد است
و ما جنگ را در افغانستان دوام میدیم. بنابراین این سیاست های دو پهلوی پاکستان میتونه ما را به این نتیجه برسانه که هنوز پاکستانی ها در امور افغانستان صادق نیستن. پاکستان از بازیگران اصلی در درگیری های داخلی 30 سال پسین افغانستان شمرده می شود. پس از فروپاشی طالبان نیز پاکستان به ظاهر کشوری بوده است که تأمین صلح را در افغانستان یک نیاز دانسته است و در اصل از حامیان اصلی گروه های هراس افغان گفته شده است. رئیس جمهور کرزی نیز با 21 بار سفر به این کشور نتوانست که همکاری های صادقانه پاکستان را در کار مبارزه با هراس افغانی به دست آورد. اما این بار نیز که سفر رئیس جمهور غنی با جایز دانسته شدن جنگ در افغانستان استقبال شده است، بار دیگر شک و گمان ها را درباره صادق نبودن پاکستان در مسائل افغانستان افزایش داده است. کابینه حکومت وحدت ملی تا روزها و یا هفته های آینده ایجاد خواهد شد. عبدالله رئیس اجرائیه می گوید که گزارش ها درباره وجود اختلاف ها میان او برای جمهور غنی درباره کابینه بی بنیاد هستند و جز ایجاد کابینه حکومت وحدت ملی چاره دیگری وجود ندارد. آقای عبدالله می گوید که ایجاد کابینه تازه به دقت مشوره و نظرسنجی نیاز دارد و از این دو تا کنون این کار زمانگیر شده است. شریف امیری جزئیات را گزارش می دهد. ایجاد حکومت وحدت ملی حاصل دو دور انتخابات، جنجال‌های زیاد و انتظارهای مردم است. در روزهای پسین گفته‌های از بمیان آمدن اختلاف‌ها میان رئیس اجرائیه و رئیس جمهور از بحر ایجاد کابینه بالا گرفتند. گفته‌هایی که به باور رئیس اجرائیه کمتر به واقعیت نزدیک هستند. من رئیس جمهور در این رابطه در صحبت هستیم و انشالله که به نتایج میرسیم و هیچ چاره هم جز تشکیل حکومت وحدت ملی وجود نداره. ایره موافقه کردیم و انشالله این موافقه عملی میشه و مردم افغانستان حکومت کارا میخواین، حکومت صادق میخواین، حکومت خدمتگار میخواین، حکومتی که کار به اهلش سپرده شوه، مردم صادق و وطن دوست در رأس کار باشن. رئیس جمهور وعده داده بود که کابینه تازه را در درازای 45 روز اعلام میکند. اما اکنون 3 روز از زمان تعیین شده می گذرد و سرنوشت کابینه هنوز هم روشن نیست. تشکیل ازی طبعا ایجاب دقت، مشوره، نظرسنجی و تمام ازی مسائل می کنه که خدا خواسته باشه در روزها و هفته های آینده ما شاهد تشکیل حکومت وحدت ملی یعنی تشکیل کابینه جدید بوده باشیم. اما گفته های وجود دارند که هنوز هم ریشه های اختلاف ها نخشکیده اند و چگونگی تقسیم قدرت و تعریف پست های کلیدی خط فاصل میان دیدگاه های رئیس جمهور و رئیس اجرائیه است. اصل مبارزه به خاطر دسترسی به قدرت است. هر دو تیم کوشش میکنند نفوذ و قدرت بیشتر را در کابینه آینده داشته باشه. یقینا یکی از مواردی که برای معرفی کابینه جدید مشکل زا شده این همین نقطه میتونه باشه. بر بنیاد قانون هیچ کسی نمیتواند بیش از 1 ماه در یک وزارت سرپرست باشد، چیزی که اکنون این کار شده است و بیشتر از 1 ماه است که تمامی وزیران سرپرست هستند. دیده شود که حکومت وحدت ملی چه زمان ایجاد خواهد شد. ادامه تجاوزها به ویژه تجاوز بر کودکان خشم نمایندگان مجلس را برانگیخته است. نمایندگان مجلس افزایش تجاوزهای گروهی و خشونت‌ها را در برابر کودکان و زنان به بی‌پروایی حکومت با دست داشتن برخی از مقام‌های محلی با تجاوزگران پیوند می‌دهند. این نمایندگان می‌گویند که عملان تجاوز باید مانند تجاوزگران رویداد پغمان به دار آویخته شوند و نهادهای عدلی و قضایی باید به گونه مستقل در برابر این جنایتکاران حکم صادر کنند. طارق مجیدی گزارش می‌دهد. تنها در یک هفته اخیر 5 رویداد تجاوز و خشونت در برابر زنان و کودکان در کشور رخ دادند. در یکی از این رویدادها تجاوزگران در ولایت تخار بر یک دخترک 3 ساله تجاوز کردند. نمایندگان مجلس نیز از افزایش این گونه خشونت‌ها نگران هستند. امروز اگر تجاوز می شود به خاطر که ما وزیر پاک نداریم، به خاطر قمندان پاک نداریم و اینا از تنظیمای شماست. این نمایندگان میگویند که تنها رویدادهایی از سوی مقامهای محلی برخی از ولایتها تایید میشوند که مردم از آن باخبر هستند و بسیاری از رویدادهای خشونت‌آمیز و قتل‌ها پیگیری نمیشوند. ما و
وکیلای را داریم در تصویب قانون منع خشونت هر روز با چیغ زدن ها با بسیار احساسات بلند سر صدا میکردن. یک روز یکیشان بفرمایند کدامشان صدا کشید که پدر به علی دختر خود تجاوز میکنه؟ طفلی 3 ساله در کدام قانون است؟ نمیفهم که چی کنیم چی چاره کنیم. گرفتار شده جنایتکاراش قماندان امنیه میگه که بگیرین اعدامش کنین. از آغاز امسال تا کنون تنها در ولایت تخار بیش از 200 رویداد خشونت و تجاوز بر زنان و کودکان ثبت شده است و هنوز هم عاملان بیشتر این رویدادها بازداشت نشدند. پلیس شانوالی افغانستان با شدیدترین الفاظ تقبیح میکنه و در عین زمان این موضوع را بررسی میکنیم و تحقیقات همه جانبه انجام خواهد یافت. دو قتلی که در هرات و بادغیس صورت گرفت در هفته اخیر مصوبین عاملان قضیه دستگیر نشدند. همی چیز هستند که مردم جرات میتن و جرات میکنند. آگاهان بدین باور هستند که فشارهای مردمی باعث شد تا رئیس جمهور پیشین حکم اعدام تجاوزگران رویداد پغمان را امضا کند. اما صدها تجاوزگر از کیفر به دور ماندن و به کیفر نرسیدن. این تجاوزگران انگیزه برای افزایش خشونت ها به ویژه تجاوز ها شدند. ادامه خبرها از طلوع و شبکه جهانی طلوع نیوز. نشست 20 کشور بزرگ صنعتی جهان امروز در استرالیا آغاز شد. در آغاز این نشست رئیس جمهور آمریکا کشورهای پرقدرت آسیا را از بحر زورگویی بر کشورهای ناتوان هشدار می‌دهد. باراک اوباما می‌گوید که آمریکا به حیث یک برقدرت جهان اجازه نخواهد داد تا کشورهای نیرومند در آسیا بر کشورهای ناتوان زورگویی کنند. از سوی دیگر اوباما کمک 3 میلیارد دلاری واشنگتن را برای نادارترین کشورها از بحر رویارویی با تغییرات اقلیم اعلام کرد. شهر برزبین استرالیا میزبان نشست رهبران 20 کشور بزرگ صنعتی جهان. در اینجا رهبران 20 کشور بزرگ صنعتی جهان گرد هم آمدند تا مسائل گوناگون به ویژه رشد اقتصادی و بحران اوکراین را با بحث گیرند. در آغاز این نشست دو روزه رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا اعلام کرد که این کشور متحدانش را در آسیا تنها نخواهد گذاشت. باراک اوباما تاکید می‌ورزد که امنیت آسیا به اتحاد متقابل وابسته است و نباید کشورهای نیرومند بر کشورهای ناتوان زور Only superpower, the United States has unique responsibilities. به حیث یگانه ابرقدرت جهان، ایالات متحده آمریکا مسئولیت‌های بی‌نظیر دارد که با کمال میل این مسئولیت‌ها را می‌پذیریم. ما جامعه جهانی را در نابودسازی گروه دولت اسلامی رهبری می‌کنیم. ما پیکار در برابر بیماری ایبولا را در غرب آفریقا رهبری می‌نماییم و مخالف تهاجم روسیه بر اوکراین هستیم. در همین حال نخست وزیر بریتانیا روسیه را باز هم از بحر مداخلت در اوکراین هشدار می‌دهد. تا کنون چیزی را که در برابر روسیه انجام دادیم وضع تحریم ها بوده است. فکر می کنم روسیه می داند که اگر به مسیرش برای بی‌ثبات ساختن اوکراین ادامه دهد با اقدامات یکسان روبرو خواهد شد. هرچند روسیه فرستادن سربازان و سازوبرگ‌های نظامی را به شرق اوکراین نمی‌پذیرد، اما در نشست رهبران 20 کشور بزرگ صنعتی جهان تمرکز بیشتر بر بحران اوکراین است و حتی تهاجم روسیه بر این کشور یک تهدید به جهان گفته شده است. با ادامه خبرها باز هم خوش آمدید. کار عملی ساختن پروژه تاپی یک سال به تأخیر افتاد. در حالی که قرار بود پروژه انتقال گاز ترکمنستان به پاکستان به هند از راه افغانستان در اوایل سال 2015 میلادی آغاز شود، اما اکنون مقام های وزارت معادن میگویند که به علت برخی از مشکلات این پروژه در سال 2016 به گونه عملی آغاز خواهد شد. از سوی هم هند برای مشارکت در این پروژه بزرگ پشتیبانی مالی بانک توسعه آسیایی را به دست آورده است. گیتی محسنی در این باره گزارش تهیه کرده است. در حالی که پیمان‌های برای اجرایی شدن پروژه تاپی، میزان خرید و فروش گاز، مسیرهای انتقال گاز و شرایط ترانزیت گاز ترکمنستان به پاکستان و این از راه افغانستان میان 4 کشور امضا شدند و یک شرکت مشترک به منظور اجرای این پروژه ایجاد شده است، اما اکنون گفته می شود که کار عملی شدن این پروژه که قرار بود در سال 2015 میلادی آغاز شود یک سال به تأخیر افتاده است. مقام های وزارت معادن می گویند که از جانب افغانستان مشکلی برای عملی شدن این پروژه وجود ندارد و حکومت افغانستان
تأمین امنیت این پروژه را به دوش گرفته است. این پروژه اکثر نقاط از پروژه پایپلاین به شکل زیرزمینی ساختمان شود تا امنیت بهتر از پروژه تامین شود. دولت افغانستان تعهد کرده که یک امنیت استثنایی و خوب برای پروژه تامین میکنه. در این حال شماره از اعضای مجلس این پروژه را برای افغانستان بسیار مهم میدانند و میگویند که حکومت باید تلاش کند که هیچ مشکلی از جانب افغانستان برای عملی شدن این پروژه به میان نیاید. دولت قبلی حتی نتانستن که این مسئله را در اولویت خود بگیره، ولی دولت جدید ما روزو داریم که مسئله در اولویت کاری خود بگیره و مسئله بسیار مهم و حیاتی است و این را نباید ما با اساس سیاست های دیگه کشورا بازی بکنیم. این در حالی است که این به تازگی برای اشتراک در این پروژه بزرگ حمایت مالی بانک توسعه آسیایی را به دست آورده است که با این حمایت مالی پروژه انتقال گاز ترکمنستان به پاکستان و این از رای افغانستان یک گام دیگر به عملی شدن نزدیک شده است. با بهره برداری از این خط لوله انتقال گاز پس از ترکمنستان بیشترین سود را افغانستان خواهد برد، زیرا از یک سو پول ترانزیت گاز نصیب افغانستان می شود و از سوی هم افغانستان به گاز ارزان دسترسی می یابد. پس از عملی شدن پروژه تاپی بیشتر از 26.34 تریلیون فوت مکعب گاز در 30 سال از طریق یک خط لوله 1688 کیلومتری از حوزه گازی دولت آباد ترکمنستان و با گذشتن از خاک افغانستان به پاکستان و هند خواهد رسید. سلام و این هم چند خبر ورزشی. تیم ملی فوتبال دختران افغانستان باز هم شکست خورد، اما این بار در برابر مالدیف. در این دیدار که در چارچوب رقابت‌های جنوب آسیا برگزار شد، ملی پوشان کشور 1-0 در برابر مالدیف تن به شکست دادند. تیم ملی فوتبال کشور به روز دوشنبه در سومین دیدارش در برابر هند به میدان می‌رود. در این رقابت‌ها افغانستان در گروه نخست با تیم‌های هند، مالدیو و بنگلادش هم گروه است. رقابت‌های لیگ والیبال مردان امروز در کابل آغاز شدند. این رقابت‌ها زیر نام جام جهان اسپورت با حضور 5 تیم از پایتخت و 1 تیم از ولایت بلخ برگزار شده است. در نخستین روز این رقابت‌ها دو بازی انجام شد که در مهمترین دیدار تیم‌های شهرداری کابل و جهان اسپورت در برابر هم به میدان رفتند و سرانجام شهرداری کابل 3-1 از صد جهان اسپورت گذشت. اگر به والیبالرهای محترم همین طور لیکا برگزار شود، خیلی مؤثر تمام میشه برایشان. هدف از برگزاری مسابقات ایجاد رقابت سالم بین باشگاه‌های والیبال افغانستان است تا ما بتانیم همسال قهرمان والیبال باشگاه افغانستان داشته باشیم. این رقابت ها در تالار ورزشی ریاست تربیت بدنی و ورزش برگزار شدند و 5 روز ادامه خواهند داشت. این بود خبرها تا این ساعت. از توجهتان جهان سپاس. شبتان بخیر. خدا نگهدار.